قاتل پرونده امروز آلت مقتولشو میکنه، چون مقتول قبل از مرگش آلتشو به صورت قاتل مالیده بود و این قاتل بین خانومهای همدوره خودش فوق‌العاده محبوب بود و خیلی ها از تصمیمی که گرفته بود حمایت کردند. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. قبل از شروع این ویدیو رو لایک کن و در حین تماشای این پرونده نظرتو برام کامنت کن. سال 76 گزارش قتل یه مأمور امنیتی رو به اداره آگاهی جزیره کیش دادن که این مرد فردی بود به نام بهزاد مظفر مقدم که 40 سالش بود، اما قاتل یه زن فراری بود که توی تهران دستگیر شد. افسانه نوروزی یه خانم متأهل 34 ساله بود که یه پسر و یه دختر داشت و چند سال قبل خونشون رو عوض کرده بودن و الان با بهزاد و زن و بچه هاش همسایه بودن. مصطفی جهانگیری شوهر افسانه میگه اوایل ازدواجشون که مستاجر بودن با بهزاد و همسرش که یه دختر و یه پسر کوچیک داشتن آشنا میشن، دوست میشن، رفت آمد میکنن و رابطه خانوادگی بینشون شکل میگیره. ارتباط بین دوتا خانواده به قدری صمیمی و نزدیک بوده که با وجود اینکه اونا از اونجا اسباب کشی میکنن، میرن یه محل دیگه، اما همچنان رابطهشون رو با این خانواده حفظ میکنن و مدام با هم معاشرت میکردن. بچه هاشون هم با هم دوستای صمیمی بودن و هر بار کلی ذوق داشتن که زودتر همدیگر رو ببینن. خود بهزاد و مصطفی واقعا رابطه خوبی داشتن، مثل دوتا برادر، و همچنین افسانه با زن بهزاد رابطش انقدر نزدیک بود که حس می‌کردن واقعا خواهرن. این دوتا خانواده به قدری به هم اعتماد داشتن که وقتی یه سفر کاری یا مأموریت برای مصطفی یا بهزاد پیش می اومد، چشم بسته با خیال راحت خانواده‌شون رو به همدیگه میسپردن. اوضاع مالی بهزاد از مصطفی خیلی بهتر بود، چون بهزاد توی اداره اطلاعات کار میکرد، ترفیع درجه گرفته بود و از همه مهمتر منتقل شده بود به جزیره کیش و بعد از انتقالش به جزیره بهش یه ویلای لوکس حوالی خیابون جهان داده بودن و میشه گفت بهزاد توی کیش یه آدم فوق‌العاده شناخته شده و پرنفوذ بود. اما خانواده مصطفی همچنان اوضاع مالیشون معمولی بود، ولی در مقایسه با خانواده بهزاد وضع مالیشون ضعیف بود و یه سفر کیش برای این زوج یه سفر لاکچری حساب میشد. اما خانواده مصطفی جهانگیری در مقایسه با بهزاد وضعیت مالی ضعیفتری داشتن و یه سفر کیش برای این زوج، یعنی افسانه و مصطفی، یه سفر لاکچری محسوب میشد، چون نمیتونستن از پس هزینه‌هاش بر بیان و یه جورایی برای خودشون و بچه هاشون سفر به کیش شده بود آرزو. از اونجایی که بچه های این دوتا خانواده با هم دوست بودن، مدام با هم در ارتباط بودن و یه جورایی میشه گفت داشتن با هم بزرگ میشدن، با اینکه راهشون دور بود. اما بچه های بهزاد وقتی متوجه میشه که مصطفی به خاطر مشکلات مالی کلیه‌اش رو فروخته، مدام توی گوشش میخونه که بابا پاشو بیا کیش، من اینجا کلی نفوذ دارم، فرمانده اطلاعات اینجام، توی کار واردات سیمانم و مشغول کارهای ساختمونیم، یه مدت بیا پیش من کار کن، بعد برای خودت مستقل میشی و میری دنبال زندگیت. نمیخوای وضعیت زندگیت تغییر کنه؟ به نظر پیشنهاد خوبی میومد و از اونجایی که بهزاد و مصطفی مثل دوتا برادر میموندن، مصطفی فوراً به بهزاد اعتماد میکنه و قرار میشه یه مدت کوتاه پیش بهزاد مشغول به کار شه. بهزاد بهش میگه غذا و جاتو من تأمین میکنم، بلیطو خودت بگیر. اما بعد یه مدت کوتاه نظرش عوض میشه و تصمیم میگیره در حق مصطفی لطف کنه و هزینه بلیط رو هم پرداخت میکنه. به مصطفی میگه بعد از اینکه یه مدت کار کردی و دست و بالت باز شد،
اون پولو بهم برگردون. مصطفام از این فرصت استفاده میکنه، میره سراغ افسانه، بهش میگه حالا که چنین فرصتی پیش اومده هممون با هم بریم کیش تا هم بچه‌ها کیشو ببینن هم خودمون به آرزومون برسیم. افسانم نه نمیاره و فوراً قبول میکنه. چی از این بهتر؟ یه سفر مجانی به کیش. افسانه فکر میکرد قراره اونجا با بچه‌هاش کلی خاطرات قشنگ بسازه، اما روحش هم خبر نداشت که این سفر قرار تبدیل بشه به بزرگترین کابوس زندگیشون. سه‌شنبه 10 تیر 76 افسانه و خانوادش به هوای تعطیلات و یه شروع دوباره برای زندگیشون وارد کیش شدن. فقط چند روز از رسیدنشون به کیش گذشته بود که بهزاد به مصطفی میگه برای شروع کارش باید چند تا جنس خارجی مثل تلویزیون و لوازم خونگی رو با پولی که بهش قرض داده بخره و اونا رو ببره تهران توی یک فروشگاه مشخص و اونجا بفروشه و سودش رو برای خودش برداره. بهزاد در مقابل پولی که به مصطفی قرض داده بود ازش سفته میگیره و مصطفی یکم دلخور میشه چون روی این آدم حساب برادری میکرده، انتظار نداشته که بهزاد ازش تضمین بگیره. ولی خودمونیم توی این دوره و زمونه برادر برای برادر کاری رو مجانی و بدون حساب و کتاب انجام نمیده، دیگه چه برسه به دوستی که کیلومترها ازت فاصله داره. به غیر از اون 1% که ما هنوز ندیدیم و یادتون نره که هیچ گربه‌ای محض رضای خدا موش نمیگیره. مصطفی هم به بهزاد اعتماد کامل داشت و خیلی راحت زن و بچه‌شو سپرد دست بهزاد و برگشت تهران. افسانه در نبود مصطفی ویلای بهزادو تمیز میکرد، براش غذا میپخت چون خانم بهزاد و بچه‌ها خونه نبودن. افسانه میگه بعد از اینکه مصطفی برگشت تهران یه روز توی خونه با بهزاد و بچه‌ها تنها بودم که بهزاد حالت طبیعی نداشت، انگار مست بود. توی همون شرایط اومد سمتم و به هم پیشنهاد رابطه جنسی داد، اونم در شرایطی که بچه هم توی اون خونه بودن. شوهر افسانه مصطفی در مورد زنش میگه زن من یه مادر و زن با حیا و آبرومنده که طی این سالهایی که با این خانواده رفت آمد داشتیم نسبت به بهزاد حسی نداشته و فقط اون رو به چشم برادر میدیده. کاملا طبیعیه که وقتی بهزاد این پیشنهاد بی‌شرمانه رو به افسانه میده این زن جا میخوره، میترسه و فوراً بهش جواب رد میده. بهزادم که میبینه دست رد به سینش خورده بی خیال میشه و میره دنبال زندگیش. اما از اون شب به بعد ترس بدی تو وجود افسانه افتاده بود و برای حفاظت از خودش و بچه‌هاش هر شب کنار بالشتش یه چاقو مخفی میکرد و عملاً سر دوراهی گیر کرده بود که باید این موضوع رو به شوهرش مصطفی بگه یا نه، چون شوهرش دست بهزاد کلی سفته داشت. پنجشنبه مصطفی برگشت کیش، اما متاسفانه افسانه فرصت پیدا نکرد تا با همسرش تنها شه تا بتونه این جریان رو براش تعریف کنه و بهزاد زرنگ فوراً برای مصطفی دوباره بلیت گرفت تا ظهر جمعه اونو به بهانه فرستادن جنس به تهران برگردونه تهران. همون پنجشنبه بچه‌ها داشتن تلویزیون تماشا می‌کردن و افسانه توی آشپزخونه مشغول تمیزکاری بود که توی یکی از کابینت‌های آشپزخونه یه ساک پیدا می‌کنه. توی اون ساک چند دست لباس زیر زنونه و حدوداً 50,000 تومان پول و یه مقدار طلا بود و داریم در مورد سال 76 صحبت می‌کنیم. سکه تمام 38,000 تومان بود. افسانه توی این چند روزی که توی اون ویلا زندگی کرده بود متوجه شده بود که این زندگی خیلی شبیه زندگی آرزوهاشه و حاضر نیست به این راحتی چنین زندگی رو از دست بده. برای همین ساکی که پیدا کرده بود رو به مصطفی میده تا با خودش ببره تهران و به مصطفی میگه این ساکو ببر یه جا قایم کن تا وقتی برگشتیم پول و طلاهای توش رو بزنیم به زخمای زندگیمون، شاید مشکلاتمون کمتر شه.
عصر جمعه 13 تیر ماه افسانه با بچه‌ها و بهزاد توی خونه تنها بود. بچه‌ها سرگرم بودن. بهزادم متوجه شده بود که پول و طلاهایی که توی خونه داشته الان دیگه سر جاشون نیستن و فقط افسانه توی این چند روز اونجا رفت آمد داشت. برای همین به افسانه شک کرد. بهزاد طبقه دوم ویلا بود و وقتی میبینه شرایط فوق‌العاده مساعده، بچه‌ها حواسشون نیست، افسانه رو صدا میکنه که از طبقه پایین بیاد طبقه بالا. افسانم اصلا حواسش نبوده به قضیه طلا و پولایی که داده بود به مصطفی ببره تهران و اصلا فکر نمیکرد که ممکنه بهزاد بابت این قضیه مؤاخذش کنه. وقتی بهزاد صداش میکنه فکر میکنه میخواد چیزی نشونش بده یا کارش داره، برای همین میره طبقه بالا. اما به محض اینکه افسانه پاش به اتاق بهزاد میرسه متوجه میشه بهزاد کاملا لخته، وسط اتاق وایساده و بدون اینکه حرفی بزنه به سمت افسانه حمله میکنه و خودش رو میندازه روی این زن. اما به محض اینکه به خودش میاد شروع میکنه به دست و پا زدن، فحش دادن به بهزاد تا ولش کنه و از روی بدنش بلند شه. افسانه میگه بهزاد افتاده بود روی من و آلتش رو به صورتم میمالید. من فقط جیغ میزدم و گریه میکردم تا اینکه بالاخره دخترم صدای منو شنید و اومد بالا. بهزادم تا صدای پای دخترم رو شنید سریع از روی من بلند شد و منم فوراً از اتاق رفتم بیرون تا هم از اون فرار کنم هم دخترم نیاد تو و این صحنه رو نبینه. بعد از این اتفاق بهزاد به افسانه میگه در جریانم که طلاها رو دزدیدی، اگر میخوای پات گیر نیفته باید با من رابطه جنسی داشته باشی. افسانه میگفت وقتی بهزاد متوجه شده بود که من طلاها رو برداشتم از این آب گلالود سعی کرد ماهی بگیره و به هم پیشنهاد بی‌شرمانه داد. وقتی پیشنهادش رو رد کردم عصبی شد، با هم دعوامون شد، درگیر شدیم و هر دومون همدیگر رو کتک زدیم. بعد از این دعوا افسانه با مصطفی که توی تهران بوده تماس میگیره و بهش میگه اون ساکی که بهت دادم که توش پر از طلا و پول بود و باید برگردونی، چون من اون ساکو یواشکی از تو خونه بهزاد برداشته بودم و متعلق به بهزاده. و برام خیلی جالبه که مصطفی وقتی داشته این ساکو از زنش میگرفته ازش نپرسیده این ساکو از کجا آوردی، این همه طلا و پول مال کیه و اصلا چرا باید با خودم ببرمش تهران یه جا قایمش کنم. یه موضوع دیگه که ذهن منو درگیر کرد اون ست لباسیرای زنونه‌ای بود که توی اون ساک کنار پول و طلاها بود. اصلا اون ساک توی آشپزخونه چیکار میکرد؟ چرا باید چند تا ست لباسیر زنونه کنار پول و طلا بذاری؟ شاید این یه تله بوده از طرف بهزاد که افسانه رو توی دام بندازه. افسانه توی خونه بهزاد زندگی میکرد، حتی خورد و خوراکش رو بهزاد تأمین میکرد. هیچ پولی نداشت که برای خودش یا بچه‌هاش بخواد یه جای دیگه‌ای رو بگیره یا حتی یه بلیت بگیره و برگرده تهران. اون شب به هر سختی که بود افسانه کنار بچه‌هاش و اون چاقویی که کنار بالشتش هر شب مخفی می‌کرد بالاخره خوابش برد. میشه گفت بهزاد از وقتی اومده بود کیش یه آدم دیگه شده بود و اصلا شبیه اون بهزادی که این خانواده قبلا میشناختن نبود، چون مدام در حال چشم چرونی بود. فردای اون روز افسانه و بچه‌ها توی خونه بودن که بهزاد میرسه خونه. چند دقیقه بعد یه خانومی که بهزاد اونو خانم دکتر صدا میکرده میاد داخل خونه و با بهزاد میرن طبقه بالا توی اتاق خواب. به نظر می اومد زندگی توی کیش واقعا بهزادو عوض کرده بود و اونو تبدیل کرده بود به یه آدم زنباز که همزمان با چند تا زن رابطه داشت. بعد از اینکه اون خانم از خونه میره بیرون بهزاد خیلی آروم و یواش میاد سراغ افسانه، میبینه کنار بچه‌هاش روی کاناپه نشسته داره تلویزیون نگاه میکنه. میاد کنار گوشش، در گوشش میگه دیدی این زن با این همه ثروت، با این همه برو بیا، آخرش زیرخواب منه، تو به چیت مینازی. چند دقیقه بعد مصطفی از تهران تماس گرفت با افسانه و بهش خبر داد که فردا عصر یعنی یک شنبه قراره برگرده کیش و توی این مدت باقی مونده بهزاد از هر فرصتی نهایت استفاده رو میکرد که به افسانه کرم بریزه،
پیشنهاد بده و وقتی میدید افسانه بهش پا نمیده یا پیشنهادش رو رد میکنه شروع میکرد به تحقیر کردن افسانه. بالاخره هر جوری که بود یه شب دیگه هم گذشت. فردای اون روز یعنی یک شنبه نزدیکای ظهر افسانه فقط منتظر بود که مصطفی برسه وسایلشون رو جمع کنن و برای همیشه از کیشی که آرزو داشت بهش سفر کنه بره و دیگه پشت سرش هم نگاه نکنه. بعد از اینکه ناهارشون رو خوردن تقریبا نزدیکای اومدن مصطفی، بهزاد توی سالن توی طبقه پایین خوابش میبره. افسانه وقتی میبینه این مردک خوابیده از فرصت استفاده میکنه، به بچه‌هاش میگه سر و صدا نکنن تا بهزاد بیدار نشه تا اون بتونه بره حمام و یه دوشی بگیره. افسانه محض احتیاط از آشپزخونه 2 چاقو برمیداره و آروم آروم پله ها رو میره بالا. یکی از چاقوها رو میذاره زیر تخت و اون یکی رو میذاره زیر پتو تا خیالش راحت باشه. افسانه میگه تازه از حموم اومده بودم بیرون و داشتم لباسامو میپوشیدم که یهو در اتاق باز شد و بهزاد لخت مادرزاد پرید وسط اتاق، در و پشت سرش بست و قفل کرد. تا دیدمش بهش التماس کردم، گفتم چی کار میکنی؟ تو رو خدا به هم رحم کن. اما انگار اصلا صدامو نمیشنید. افسانه میگه یهو به سمتم حمله کرد و منو انداخت روی زمین، خودشم افتاد روم، دستامو سفت گرفته بود و از اونجایی که نمیتونستم حرکت کنم بهش گفتم دستامو انقدر فشار نده که یکم دستامو شل کرد. منم از زیر محکم زدم بین پاهاش. همون لحظه از شدت درد به خودش میپیچید و افتاد بین تخت و دیوار. این چند ثانیه‌ای که بهزاد از درد دیگه نمیتونه سر پاشه، افسانه بلند میشه، فوراً میره سراغ چاقوهایی که قایم کرده بوده، برشون میداره، میدوه سمت در تا فرار کنه. اما همون چند ثانیه برای بهزاد کافی بود تا دوباره به خودش بیاد و با شهوت بیشتر به سمت افسانه حمله ور شه. همین که افسانه میرسه به در اتاق، بهزاد از پشت موهاشو میگیره، میپیچونه دور دستش و افسانه رو میندازه دوباره روی زمین. توی اون درگیری یکی از چاقوها از دست افسانه افتاد، اما هنوز یکی دیگه توی دستش بود و داشت تلاش میکرد با همون یه ضربه به بهزاد بزنه تا بتونه مهارش کنه. تا اینکه بالاخره موفق شد اولین ضربه رو به شکم بهزاد بزنه. اما عجیب بود که هر ضربه‌ای که میخورد بدتر جری میشد، با حرص بیشتری به سمت افسانه حمله میکرد و این فیلمای هندی انگار نه انگار که این چاقو خورده. افسانه ادعا کرده بهزاد دوباره میفته روی افسانه و تلاش میکنه چاقو رو از دست این زن بگیره، اما چاقو دستش توی دست این 2 نفر میشکنه و تیغه چاقو 4 انگشت بهزاد رو میبره. بهزاد با اینکه زخمی شده بود به افسانه امون نمیداد و مرتب بهش حمله میکرد. حتی چاقو هم از مقاومت هر دوتایشون کج شده بود. افسانه پشت در اتاق افتاده بود. بچه‌ها که صدای درگیری رو شنیده بودن اومده بودن طبقه بالا و پشت در داشتن گریه میکردن و مدام مادرشون رو صدا می زدن. وسط این درگیری ها این مادر به دخترش که پشت در ایستاده بوده میگه مهدیه، برو پایین مراقب محمد باش. اونجا بالاخره بهزاد یه لحظه از روی افسانه بلند میشه و میره عقب‌تر. افسانه تلاش میکنه باز از در بره بیرون، اما دوباره بهش حمله ور میشه. افسانه میگه وقتی دوباره به سمتم حمله کرد 2 ضربه چاقو به رون هر 2 پاش زدم که دیگه بیجون شه، بیفته یه گوشه تا منم بتونم فرار کنم. اما تا چاقو رو فرو کردم توی پاش خونش توی کل اتاق پخش شد. متاسفانه خون بهزاد همه جا پخش شده بود، روی صورت افسانه، روی موهاش، روی بدنش و به محض اینکه افسانه اون حجم از خون رو میبینه کنترل خودش رو از دست میده و دیگه متوجه اعمال و رفتارش نبوده و چاقو رو پشت سر هم به بدن بهزاد فرو میکرده و در نهایت 20 ضربه چاقو به بدن بهزاد وارد کرد و لحظه که بهزاد داشت توی خون خودش میغلطید و از درد به خودش میپیچید رفت سراغ آلتش،
آلتشو برید و گذاشت کف دستش. بعد از قتل بهزاد بالاخره افسانه با سر و صورت و دستای خونی از اتاق اومد بیرون و تمام وسایل رو جمع کرد. همون موقع مصطفی رسید، زنگ ویلا رو زد. وقتی مصطفی افسانه رو توی اون شرایط دید ازش پرسید جریان چیه؟ چه اتفاقی افتاده؟ افسانه تازه اونجا تمام ماجرا رو براش تعریف کرد، اما اجازه نداد که مصطفی جنازه بهزاد رو ببینه. فوراً صحنه رو پاکسازی کرد و از توی کیف سامسونت بهزاد مقداری پول برداشت و راه افتادن به سمت فرودگاه و تمام اون چاقو و حوله‌های خونی که با خودشون برداشته بودن رو قبل از اینکه به فرودگاه برسن توی یک ساختمون نیمه کاره رها کردن و با اولین پرواز برگشتن تهران. اما از موقعیت بهزاد براتون تو کیش گفته بودم و برای مأمورا هیچ کاری نداشت که قاتل این آدم پرنفوذ رو بخوان پیدا کنن و دقیقاً 48 ساعت بعد از اینکه این خانواده به تهران رسیدن، مأمورای حفاظت اطلاعات تهران این زن رو یعنی افسانه نوروزی رو دستگیر میکنن به جرم قتل بهزاد مظفر مقدم و منتقلش میکنن به اداره آگاهی بندرعباس. افسانه همون بار اول توی بازجوییش بدون اینکه پنهانکاری کنه با صراحت تمام به قتل بهزاد اعتراف میکنه و جرمش رو گردن میگیره و میگه 0 تا 100 این جرم رو به تنهایی مرتکب شدم و هیچ همدستی نداشتم. همچنین به پلیس میگه از روزی که وارد کیش شدم این مرد در تلاش بود که یه جورایی به من دست درازی کنه. حتی به من پیشنهاد بیشرمانه رابطه جنسی داده بود، اما من ردش کرده بودم. برای همین هر جایی که منو تنها گیر می آورد تلاش می کرد به هم نزدیک بشه تا به هم تجاوز کنه. یه روز حادثه نتونسته بهزاد رو مهار کنه و اگر از خودش و ناموسش دفاع نمی کرد قطعاً بهزاد اون رو به قتل می رسوند. اولین جلسه دادگاه افسانه توی همون تیر ماه سال 76 برگزار شد و تمام اتفاقا و ماجراهای اون چند روزی که رفته بودن کیش تا روز قتل رو توی دادگاه تعریف میکنه. میگفت بهزاد متوجه شرایط مالی ما شده بود و برای همین به مصطفی گفته بود که توی کیش نفوذ زیادی داره و اونا رو کشونده بود کیش تا به مصطفی پول قرض بده و حدود 2 میلیون تومان ازش سفته گرفته بود. قاضی از افسانه میپرسه اگر از اول میدونستی که قصد این مرد تجاوز به توه چرا خونش رو ترک نکردی؟ چرا بر نگشتی تهران؟ افسانه به قاضی میگه من و شوهرم این مرد و خانواده‌شو سالهاست میشناسیم و جای برادرم بود. شوهرم اجازه نمیده من تنهایی برم بیرون، اما به هم اجازه میده که کنار این مرد توی خونش بمونم چون به این مرد مثل چشماش اعتماد داشت. تازه توی کیش جایی رو نمیشناختم. اگرم میخواستیم جایی بریم باید از بهزاد کمک میگرفتیم. پولی هم نداشتم که بخوام برای خودم یا بچه هام هتل رزرو کنم یا پروازی بگیرم و برگردم تهران. وقتی هم اولین بار این مشکل پیش اومد نمیتونستم به کسی بگم یا حتی برم پیش پلیس چون بهزاد آدم پرنفوذی بود توی کیش و اگر کسی از این جریان با خبر میشد بر علیه من ازش استفاده میکردن و تازه به من میگفتن زناکار. نه کسی حرفمو باور میکرد، نه میتونستم از بهزاد شکایت کنم. در نهایت بازم مجرم بودم. تنها کاری که میتونستم بکنم این بود که منتظر شوهرم مصطفی بشینم و دعا کنم زودتر برگرده. افسانه ادعا میکرد که این آزار و اذیت‌های بهزاد از زمانی پیش اومده که ازش آتو گرفته و متوجه شده افسانه پول و طلاهای اونو برداشته و دقیقاً همون موقع بهش پیشنهاد رابطه داده و تهدیدش کرده که اگر قبول نکنه باهاش بخوابه ماجرای دزدی کردنشو به مصطفی میگه. وقتی اولین حمله بهزاد به افسانه اتفاق افتاد افسانه پیش دستی میکنه، میره زنگ میزنه به مصطفی، بهش میگه اون ساکی که بهت دادم و باید برگردونی چون اون مال بهزاده. همچنین میگه من از کاری که کردم پشیمون نیستم و اگر برگردم به عقب بازم اون کارو میکنم.
من از ناموسم دفاع کردم. وکیل افسانه آقای خرمشاهی بود که احتمالاً از پرونده شهلا جاهد، کبرا، دلارا، آرمان ایشون رو میشناسید و خب توی اون دوره خیلی معروف بود، با وجود اینکه پرونده هایی که توشون شکست میخورد و موکلینش اعدام میشدن بیشتر بود، اما خیلی ها قبولشون داشتن و وکالت افسانه رو ایشون قبول کرد. همزمان با افسانه شوهرش مصطفی هم دستگیر میشه به جرم همدستی در قتل، اما چون سوابق پروازش موجود بوده و توی تهران شاهد داشته که مصطفی توی تهران بوده و بعد سوار پرواز شده و رفته کیش، ازش رفع اتهام میشه و آزاد میشه. افسانه بارها توی دادگاه و بازجویی‌هاش به همه گفته بود که هیچ همدستی نداره و شوهرش هم توی این قتل هیچ نقشی نداشته. توی دادگاه آقای خرمشاهی برای دفاع از افسانه میگه بهزاد قصد تجاوز به موکلش رو داشته و این کار افسانه فقط دفاع مشروع بوده. اما قاضی این دفاعیات رو نه از خود افسانه نه از وکیلش قبول نمیکنه و میگه طبق گزارش پزشکی قانونی بیشتر از 20 ضربه چاقو به بدن مقتول وارد شده، اونجای مقتولم کندین. این تعداد ضربه و نحوه برخورد چاقو به بدن مقتول نمیتونه نشون دهنده دفاع از خود باشه. تازه با وجود اینکه افسانه قبلا هم گفته بوده که پیش خودش چاقو نگه می‌داشته و مخفی می‌کرده و اینجا قاضی به این نتیجه رسیده که این خانوم با برنامه‌ریزی قبلی قصد قتل بهزاد رو داشته. علاوه بر این اولیای دم بهزاد تقاضای قصاص افسانه رو از دادگاه داشتن و معتقد بود که افسانه به خاطر بدهی که مصطفی به بهزاد داشته مرتکب این قتل شده. مادر بهزاد میگه بعد از قتل پسرم جریان بدهی رو پیگیری کردیم و متوجه شدیم با وضعی که مصطفی داره بعد از گذشت سالها هم نمیتونه اون بدهی رو با بهزاد تسویه کنه. به خاطر همین با افسانه تصمیم گرفتن بهزاد رو از سر راهشون بردارن و جوری جلوه بدن که انگار بهزاد قصد داشته به این زن تجاوز کنه و به همین بهانه اونو به قتل برسونن و از زیر قتلش فرار کنن. مادر بهزاد میگه اگر اوضاع برای افسانه انقدر خطرناک بوده باید این شرایط رو با شوهرش مصطفی در میون میذاشته که نذاشته، یا حداقل میتونسته از خونه بهزاد بره بیرون، چون بیرون از اون خونه خطرات کمتری تهدیدش میکرده تا اینکه توی اون خونه مرتکب قتل شه. پدر بهزادم دقیقاً همین نظر رو داشته و ادعا میکنه که اصلاً این ماجرای تجاوز ساختگی و دروغ بوده و همه چیز زیر سر مصطفیه. تمام دفاعیات افسانه و وکیلش آقای خرمشاهی رد میشه و افسانه توی دادگاه بندرعباس به قصاص محکوم میشه و دیوان عالی کشورم حکم رو تایید میکنه. اما در صورت تشخیص قوه قضاییه و اعتراض دوباره متهم امکان بررسی دوباره پرونده وجود داشت. اخبار این پرونده توی اون سالها خیلی سر و صدا کرد، هم توی رسانه‌های خارجی هم توی رسانه‌های داخلی، و مردم یعنی مخاطبین این پرونده تبدیل شده بودن به 3 دسته کاملا متفاوت. دسته اول حامی افسانه بودن و معتقد بودن این زن به خاطر دفاع از خودش، ناموسش و عفت و حیایی که داشته مرتکب قتل شده. اما دسته دوم میگفتن افسانه دروغ میگه و در هر صورت امکان اینو داشته که از اون خونه بیاد بیرون یا از دست بهزاد فرار کنه. دسته سوم یه تعدادی از مردم بودن که معتقد بودن افسانه با برنامه‌ریزی قبلی این کارو کرده، تلاش کرده بهزاد رو بکشونه سمت خودش و بعد بهش انگ تجاوز بزنه تا بتونه اونو راحت بکشه و اینجوری خودش و شوهرش از شر اون بدهی خلاص میشن و با پول و طلایی که ازش دزدیدن میرن و یه زندگی جدید شروع میکنن. این پرونده انقدر حساس شده بود که سازمان‌های حقوق بشری و نهادهای دفاع از حقوق زنانم به حکم اعتراض کردند و از قاضی پرونده و دادگاه ایران خواستن تا توی این حکم تجدید نظر
نظر کنن. از اونجایی که افسانه اصرار داشت که فقط از خودش دفاع کرده و هیچ قصد قبلی نداشته، آقای خرمشاهی روی این حکم اعتراض میزنه. مصطفی شوهر افسانه که همزمان با زنش دستگیر شده بود، به خاطر اینکه قاتل رو فراری داده 1 سال حبس میگیره و بعد از اینکه حبسش رو میگذرونه آزاد میشه. با اعتراض چند باره آقای خرمشاهی بالاخره 8 سال بعد از دستگیری افسانه، دادگاه پرونده رو برای بررسی دوباره به شعبه 101 دادگاه عمومی کیش میفرسته. ساعت 9 شب 30 آذر سال 83 افسانه همراه با مامورا با هواپیما به کیش منتقل میشه. فرودگاه پر بود از خبرنگار که تا افسانه رو دیدن سری رفتن سمتش. افسانه حسابی لاغر و شکسته شده بود و دیگه اون افسانه 8 سال قبل نبود. الان فقط مصطفی و چند تا مامور کنارش بودن و توی این مدت افسانه بچه‌ها و پدر مادرش رو ندیده بود و معلوم بود که حسابی توی زندان بهش سخت گذشته. خبرنگارا ازش میپرسن اگر برگردی به عقب این بار چی کار میکنی؟ افسانه با آرامش تمام بهشون جواب میده بازم میکشتمش. اون میخواست به من تجاوز کنه. حقش بود بمیره. همچنین ازش در مورد حکم دادگاه تجدید نظر میپرسن که بهشون جواب میده من 8 سال بلا تکلیف بودم. الان فقط منتظرم سرنوشتم مشخص شه. مهم نیست چه اتفاقی میفته. یکی از خبرنگارا ازش میپرسه این 8 سال چطور برات گذشت که افسانه چهرش رو میکشه توی همدیگه با یه حالت ناراحت و درهمی بهشون جواب میده که اگر اون مرد رو نمیکشتم و به اون خواسته هاش تن میدادم الان زناکار بودم و حکمم سنگسار بود، اما الان که کشتمش از حق و ناموسم دفاع کردم بهم میگن قاتل و حکمم اعدامه. دیگه نمیدونم کجا این قانون قراره پشت من در بیاد و از من حمایت کنه. 1 دی 83 بالاخره اولین جلسه دادگاه تجدید نظر افسانه با دستور قاضی پرونده به صورت غیر علنی برگزار شد. از بین اولیای دم و خانواده بهزاد فقط مادرش توی اون دادگاه حضور داشت و خیلی جالبه که بهانه آوردن که پسر بهزاد سرش ضربه خورده، دخترش کوچیکه و امکان اینکه سفر کنه رو نداره، همسر بهزاد هم معلمه و نمیتونه مرخصی بگیره و کارش رو رها کنه بیاد توی دادگاه. اما کی میدونه شاید این خانوم به عنوان یک زن وقتی متوجه شده شوهرش یک متجاوز بوده و اصلا به خاطر همین به قتل رسیده ترجیح داده پای خودش و بچه‌هاش به اون دادگاه و این جریان باز نشه. میشه گفت اصرار مادر و پدر بهزاد باعث شد این پرونده 8 سال طول بکشه، چون اولیای دم بهزاد مادر و پدرش بودن نه همسرش. آقای خرمشاهی با خبرنگاران مصاحبه کرد و گفت توی دادگاه مادر بهزاد توی اظهاراتش بیان کرده که از نظر اون افسانه بیگناهه و قاتل اصلی مصطفی است و فقط چون ممکن بوده افسانه راحت تبرئه بشه جرم رو گردن گرفته، در صورتی که قبلتر افسانه بارها توی بازجویی و دادگاه‌های مختلف به همه اعلام کرده بود که خودش به تنهایی مرتکب این جرم شده و شوهرش توی این قتل هیچ دستی نداره. تجدید نظر توی حکم این پرونده خیلی سخت بود و به خاطر سهولت توی روند پرونده 4 تا کارشناس و متخصص حوزه قتل از تهران به کیش اعزام شدن. نکته جالب اینجاست که این 5 تا کارشناس اومدن صحنه جرم رو بررسی کردن، تمام شواهد رو دیدن، همچنین صحبت‌های افسانه رو هم شنیدن و همشون توی دادگاه به این نتیجه رسیدن که افسانه بیگناهه و توی اون لحظه ناچار بوده مرتکب این قتل بشه. اما برخلاف انتظار رسانه‌ها، آقای خرمشاهی وکیل افسانه و مصطفی مادر بهزاد رضایت نداد و قاضی این پرونده نتونست توی این حکم تجدید نظر کنه و دوباره حکم به قصاص افسانه داده شد. دوباره یه موج جدیدی بین مردم راه افتاد و همه در تلاش بودن که افسانه رو از اعدام نجات بدن، اما نمیشد یه چیز رو نادیده گرفت. اون هم حق مادر بهزاد بود که در واقع حقش بود، میتونست نگذره و گذشت نکنه. بهمن سال 83 آقای عباسی قاضی این پرونده با
با مادر بهزاد ملاقات میکنه چندین بار و تلاش میکنه این مادر رو راضی کنه تا رضایت بده و افسانه اعدام نشه و بالاخره موفق هم میشه. بعد از کلی صحبت کردن با این مادر داغدار ایشون راضی میشه در ازای گرفتن دیه برای نوه‌هاش یعنی بچه‌های بهزاد به افسانه رضایت بده. بالاخره با تلاش خیرین و آقای خرمشاهی دیه بهزاد جور میشه و افسانه نوروزی بعد از 9 سال تلاش برای اینکه به همه ثابت کنه بیگناه بوده و قصدش فقط دفاع از ناموسش بوده تبرئه میشه و آزاد میشه و الان میتونست بعد از سالها پدر و مادرش، مهدی دخترش و پسرش محمد رو ببینه و در آغوش بگیره. توی این پرونده من تمام تلاشمو کردم که قوه تخیل و تصویرسازی ذهنمو کلاً خاموش کنم چون لحظه وقوع جرم خیلی چندش‌آور بود. میتونم تا حدی این رو درک کنم و باور کنم که یه نفر برای دفاع از خودش 4 تا از انگشتای متجاوزش رو ببره اونم ناخواسته طی یک درگیری، اما نمیتونم اینو قبول کنم که یه نفر اونجای متجاوزش رو ناخواسته بریده باشه و گذاشته باشه کف دستش. اجازه بدید باور نکنم چون اونجا جایی نیستش که شما یهویی دستت بخوره ببره. به نظرتون افسانه باید چیکار میکرد؟ همون اول باید به مصطفی جریانو میگفت یا باید به این رابطه نامشروع تن میداد؟ باید ویلا رو ترک میکرد و میرفت بیرون یا این بهترین تصمیمی بود که میتونست بگیره؟ بابت تأخیر توی آپلود ویدیو ازتون عذر میخوام. دوستانی که اینستاگرامم رو دارن قطعا در جریانن که توی این 1 هفته اخیر خیلی حال روحی خوبی نداشتم چون متاسفانه خیلی یهویی بعد از 5 سال جغدم کوکو رو از دست دادم و خیلی برام سخت بود. قطعا کسایی که حیوان خونگی دارین، پرنده داشتین و به حیونا علاقه دارین میتونین درک کنین که چه حسیه، چون دیگه براتون مثل یه حیوان یا یه پت نیست، تبدیل میشه به یکی از اعضای خانواده‌تون و متاسفانه یکی از اعضای خانواده‌ام از دست دادم. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید. بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم. آخر پرونده خوب تموم شد، من نباید گریه کنم. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردید یا هایپ نکردید یا کانال رو سابسکرایب نکردید از همین پایین میتونید این کار رو بکنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.